این مرد که حالش بینه، نخود یک آدمی با عقل این کار کنه. یک طرف ریش و یک طرف سر تراشیدن چی معنا داره؟ این آدم اگر حکم به حرمتی بریش میدونست، هیچ وقت این کارو نمیکرد. جهل و نادانی انسان به گمراهی میبره. اگر کسی از روی نادانی، نه با قصد دشمنی یا نفرت به دین، بریش یا هر سنت پیامبر خدا به حرمتی کند، پس حکمش کفر نیست، ولی گناهی بزرگ و حرام است. او باید توبه و استغفار کند تا الله او را ببخشد. الله تعالی در آیه 36 سوره اسراء میفرماید: و هر سخن یا عملی را ندانسته نگوی و مکن، زیرا آن میتواند سبب گناه گردد. امام نووی رحمه الله گفته است: کسی که به قصد تحقیر دین سخنی میگوید یا عملی را انجام میدهد که به سنت به حرمتی میشود، باید زود توبه کند. پس اگر کسی نادانسته ریش تحقیر کرد، او باید توبه خالص کند و از ته دل پشیمان شود، استغفار کند و دعا کند که الله او را بیامرزد، آینده احتیاط کند و احترام سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم بیاموزد. این گونه شخص گناهگار است ولی کافر نمی شود، زیرا نیت تحقیر پیامبر صلی الله علیه و سلم نداشت. اما اگر قصداً و با نفرت به سنت باشد، آن وقت خطر کفر دارد.